امروز که دارم این محتوا رو براتون ضبط میکنم به تاریخ 17 بهمن ماه 1404 هستش. خیلی از ماها تو این ایام روزایی رو گذروندیم و داریم میگذرونیم که به هیچ وجه برامون خوب نیست. حال مردم ایران به هیچ وجه خوب نیست و امیدوارم به صبح بعد این شب سیاه برسیم و همونجوری باشه که دلمون میخواد. مردممون بخندن، دغدغه‌های سیاسی و اقتصادی نداشته باشیم و تنها به چیزی که فکر میکنیم زندگی کردن باشه، نه زنده موندن. امروز توی این محتوا میخوام براتون از انقلاب‌های بزرگ بگم، از عکس‌های معروفی که در تاریخ ماندگار شدن و نماد انقلاب آن کشور شدن. فکر کن فقط یک عکس، یک فریم گاهی کاری میکنه که 100 تا کتاب تاریخ هم نمیتونن بکنن. یه لحظه کوتاه که شاید کمتر از 1 ثانیه طول کشیده ولی تبدیل میشه به نماد یک انقلاب، یک جنگ یا یک جنبش آزادی خواهانه. در دنیایی که فعلا فضای مجازی وجود نداشت و ارتباطات به این شکل قوی و سریع نبودن، تنها عکس‌ها، روزنامه‌ها و مجلات اخبار رو به همه دنیا اطلاع میدادن و این نشون میده که صنعت عکاسی و عکاس‌ها تأثیر زیادی روی انقلاب‌ها و جنگ‌ها داشتن. تو این محتوا برای هر عکس قصه خود عکس رو مرور میکنیم، داستان انقلاب یا جنبشی که پشت این عکسه و اینکه عکاسش کی، کجا و با چه ابزاری و چطور این عکس رو گرفته. بریم به برلین 1945، آخر جنگ جهانی دوم. توی یکی از معروفترین عکس‌های تاریخ چند سرباز شوروی رو می‌بینیم که روی پشت بام ساختمان ریکستاگ، پارلمان آلمان، پرچم سرخ رو برافراشتن. آسمون دودی، شهر نیمه ویران و یه پرچم قرمز بزرگ که تو باد تاب می‌خوره. یه جور حس پایان یک کابوس توی این عکس هست. خلاصه ماجرا اینه که جنگ جهانی دوم داشت به آخرش نزدیک میشد. هیتلر تو پناهگاهش تو برلین بود و نیروهای متفقین از غرب و شرق داشتن نزدیک میشدن. برای شوروی تصرف ریکستاگ یه پیروزی نمادین بود، یعنی ما قلب فاشیسم رو فتح کردیم. این عکس رو یوگنی خالدی، عکاس خبرگزاری تاس شوروی، ثبت کرد. خالدی برای گرفتن یه عکس نمادین خودش یه پرچم بزرگ سرخ دوخت یا تهیه کرد و همراه با سربازا رفتن بالای ساختمان. چیزی که بعداً لو رفت این بود که این عکس تا حدی صحنه‌سازی و بعداً هم ادیت شده بود. بعضی از دودها و حرکت‌ها در چاپ نهایی تقویت شده بود. حتی گفته میشه ساعت یکی از سربازها تو نسخه اولیه 2 ساعت تو دستش بود که نشون میداد سربازها دارن غارت میکنن که در نسخه رسمی روتوش شد و پاکش کردن. این عکس یه نمونه واضح از تلاقی عکاسی مستند و پروپاگانداست. تو بلوک شرقی و شوروی این عکس تبدیل شد به نماد پیروزی بر فاشیسم. نسخه هاش روی تمبر، پوستر، کتاب درسی و دیوار ادارات دیده میشد. توی غرب با اینکه میدونستن جنبه تبلیغاتی داره، اما باز هم به عنوان یکی از مهمترین تصاویر پایان جنگ جهانی دوم پذیرفته شد. کارشناسا معمولاً این عکس رو کنار عکس برافراشتن پرچم تو ایوجیما در ارتش آمریکا میذارن. هر دو نشون میدن چطور دولت‌ها از تصاویر برای ساختن روایت قهرمانانه خودشون استفاده میکنن. چه گوارا 1960 کوبا. بریم سراغ یکی از شناخته شده ترین چهره های روی تیشرت های دنیا. اون صورت جدی با نگاه رو به افق، موهای آشفته، کلاه با ستاره 5 پر. این عکس رو آلبرتو کوردا توی هاوانای کوبا سال 1960 گرفت که اسم عکس بعداً شد چریک قهرمان. کوبا قبل از انقلاب عملاً حیات خلوت آمریکا بود. دیکتاتوری باتیستا، فساد، فقر و کنترل اقتصادی و سیاسی از بیرون. فیدل کاسترو و چه گوارا و بقیه چریک‌ها از کوه‌ها، جنگل‌ها شروع کردن و بعد از چند سال جنگ چریکی سال 1959 وارد هاوانا شدن و حکومت رو به دست گرفتن. چه گوارا نماد انقلاب رادیکال چپ شد، نه فقط در کوبا بلکه در تمامی آمریکای لاتین و حتی جهان. 5 مارس 1960 تو هاوانا مراسم یادبود قربانیان انفجار کشتی لاکوبره بود. چه گوارا اونجا روی سن کنار فیدل کاسترو و بقیه رهبران ایستاده بود.
آلبرتو کوردا که عکاس روزنامه انقلابی بود با دوربینش بین جمعیت ایستاده بود. در یک لحظه خیلی کوتاه چگوارا کمی جلوتر میاد، به افق نگاه میکنه، کوردا 2 شات ازش میگیره. همون 2 شات بعداً میشه معروف ترین تصویر انقلابی جهان. جالب اینه که اون موقع سردبیر روزنامه حتی این عکس رو چاپ نکرد. سالها بعد وقتی عکس دست به دست شد تازه تبدیل شد به نماد. این عکس مخصوصاً از دهه 60 به بعد تبدیل شد به لوگوی جهانی شورش، از جنبش‌های دانشجویی اروپا گرفته تا چپگرایان آمریکای لاتین، تا نوجوانی که توی خیابون یه تیشرت چگوارا میپوشه بدون اینکه دقیقاً بدونه چه کی بوده. کارشناسا میگن این عکس از یه جایی به بعد از شخصیت تاریخی جدا شد و تبدیل شد به یک آیکون، یه جور برند عمومی اعتراض فارغ از ایدئولوژی. خود آلبرتو کوردا تقریبا هیچ پولی از تکثیر غیرقانونی این عکس نگرفت، ولی همیشه میگفت تا وقتی برای هدفهای آزادی خواهانه استفاده بشه خوشحالم. آمریکا 1967 واشنگتن. جنگ ویتنام داره اوج میگیره و موج عظیمی از اعتراضات ضد جنگ شکل گرفته. توی این عکس یه دختر جوان رو میبینیم که روبروی ردیفی از سربازان مسلح گارد ملی ایستاده. اون یک گل که میشه گفت گل داوودی تو دستشه و سعی میکنه اون رو نزدیک سرنیزه اسلحه ها بگیره. عکاس فرانسوی مارک ریبود این صحنه رو ثبت کرد. دهه 1960 تو آمریکا فقط یک دهه عادی نبود. جنبش حقوق مدنی سیاه‌پوستان، جنبش‌های دانشجویی، جنبش فمینیستی و اوج همشون اعتراض علیه جنگ ویتنام. خیلی ها میگفتن ما نمیخوایم جوانهای ما برای جنگی که به ما ربطی نداره اون سر دنیا کشته بشن. در تظاهرات بزرگ مخالف جنگ در مقابل پنتاگون، مارک ریبود مشغول عکاسی از جمعیت بود. یه لحظه دید یه دختر خیلی جوون، بعدم فهمیدن اسمش یان رز کاسمیره، جلوی ردیف سربازها ایستاده و به جای داد و خشونت داره یه گل رو به سمت سرنیزه ها میبره. ریبود بعدن گفته بود ازش خوشم اومد چون به جای نفرت نرمش و امید توی صورتش بود. این عکس تبدیل شد به نماد مقاومت مسالمت آمیز، این که میشه در برابر خشونت با نماد صلح ایستاد. توی تحلیل‌های هنری میگن این تصویر از لحاظ نمادسازی کاری میکنه که حتی بدون دونستن متن و تاریخ بیننده بفهمه چه خبره. مردم وقتی این عکس رو روی جلد مجله ها دیدن یه جور حس همزاد پنداری با دختر پیدا کردن. ویتنام 1972 دختر ناپال. توی این عکس گروهی کودک و بزرگسال رو میبینیم که توی جاده خاکی دارن فریاد زنان فرار میکنن. وسط تصویر یه دختر بچه حدوداً 9 ساله کاملا برهنه با صورتی پر از درد و گریه داره به سمت دوربین میدوه. پشت سرش دود و آتش ناشی از بمباران. عکاس نیک آوت، عکاس خبرگزاری آسوشیتد پرس بود. جنگ ویتنام دیگه تو مرحله پایانی و فرسایشی بود. حملات هوایی شدید علیه روستاها انجام میشد و بمب ناپالم که ماده آتش‌زا که به بدن میچسبید و میسوخت استفاده میشد. این جنگ کم کم برای افکار عمومی دنیا غیر قابل قبول شد، مخصوصا وقتی میدیدن قربانی ها فقط سربازها نیستن، کودکان عادی هم هستن. 8 ژوئن 1972 هواپیماهای نیروهای ویتنام جنوبی متحد آمریکا به اشتباه یا بی توجه روستای محل زندگی کیم فوک رو بمباران ناپال می‌کردن. نیک آوت که اون حوالی بود بعد از بمباران داشت از مردم فراری عکس می‌گرفت. ناگهان دید بچه‌ها دارن به سمتش میدون و وسطشون دختره که برهنه است که پوست بدنش سوخته. اون چند فریم عکس گرفت ولی بعدش دوربین رو کنار گذاشت و بچه‌ها رو سوار ماشین کرد و برد بیمارستان و اصرار کرد که پزشکا فوری معالجهشون کنن. این عکس به سرعت در سراسر دنیا پخش شد و یکی از قوی ترین نمادهای ضد جنگ شد. خیلی ها باور دارن که همین تصویر یکی از چیزهایی بود که افکار عمومی آمریکا رو به شکلی برگشت ناپذیر علیه ادامه جنگ کرد. کیم فوک سالها درد و درمان رو تحمل کرد ولی بعدها خودش تبدیل شد به فعال صلح. جالبه که او و نیک آوت بعدها دوستهای صمیمی شدن. در واقع داستان این عکس از یک لحظه وحشتناک شروع شد ولی به رفاقت و فعالیت صلح طلبانه ختم شد. داستان این عکس رو قبلا مفصل و جداگانه تو یک محتوا
آماده کردم. اگه میخوایم بیشتر بدونین حتما این ویدیو رو ببینید. انقلاب ایران 1979، اعدام در کردستان. سالهای 1357-58 انقلاب تازه پیروز شده، نظام سلطنتی سقوط کرده و کشور توی وضعیتی فوق‌العاده و درگیری‌های مختلفه. یکی از تکان دهنده ترین عکس های انقلاب ایران عکسی از چند مرد که در یک زمین خالی ردیف کنار هم ایستادن و چند سرباز یا پاسدار هم روبروشون با اسلحه. لحظه شلیک به زندانی هست. این عکس رو جهانگیر رزمی گرفت، ولی جالب اینجاست که سالها نام عکاس ناشناس موند. در کردستان ایران درگیری بین نیروهای انقلابی تازه قدرت گرفته و گروه‌ها و احزاب کرد بالا گرفت. عکس رزمی مربوط به اعدام گروهی از مردانی در سنندجه که متهم به فعالیت مسلحانه و سیاسی بودند. جهانگیر رزمی عکاس روزنامه اطلاعات بود. تعدادی خبرنگار و عکاس رو بردن به محل تا به نوعی نمایش قدرت و اجرای عدالت رو ثبت کنن. رزمی میگه من چند فریم از لحظه ها رو گرفتم، اما خود صحنه ها اونقدر سنگین بود که واقعا لرز داشتم. عکس بعداً از طریق خبرگزاری‌ها به خارج از کشور هم رفت، ولی بدون نام عکاس. سالها بعد این عکس برنده جایزه پولیتزر شد، اما باز هم اسم عکاس فاش نشد. حدود 2 هفته بعد یک روزنامه‌نگار آمریکایی دنبال ماجرا رفت و فهمید این عکس کار یک عکاس ایرانیه، جهانگیر رزمی. این عکس یکی از معدود تصاویریه که خیلی بیواسطه خشونت بعد از انقلاب رو نشون میده. وقتی در غرب منتشر شد برای مردم دنیا این پیام رو داشت که انقلاب فقط جشن و شادی و شعار نیست، گاهی به سرعت وارد فاز انتقام و سرکوب هم میشه. در ایران این عکس هیچ وقت مثل بیرون از کشور بازنشر نشد و سالها تقریبا ناشناخته موند. از نگاه کارشناسان این عکس همزمان هم سند تاریخی مهم دوره پس از انقلاب، هم نمونه ای از ریسک و فشار روی عکاسان خبری در موقعیت‌های سیاسی پیچیده. چین 1989، پکن. دانشجوها و مردم عادی هفته‌ها تو میدان تیانانمن جمع شدن، خواستار اصلاحات سیاسی، شفافیت و آزادی بیشتر بعد از سرکوب خونین اعتراضات. روز بعد یک صحنه عجیب اتفاق میفته. یک مرد معمولی با پیراهن سفید و شلوار مشکی، یک کیسه تو هر دستش، آروم میره جلوی ستون تانک ها وای میسته. تانک ها میخوان حرکت کنن، اون دوباره جلوشون وای میسته و راهشون رو سد میکنه. چند عکاس مختلف از هتل های اطراف این صحنه رو از بالا ثبت میکنن. یکی از معروف ترین نسخه ها عکس جف وایتنر، عکاس آسوشیتد پرس. سال 1989 شور اصلاحات در فضای سیاسی جهان بالاست. دیوار برلین در آستانه فرو ریختن، کشورهای بلوک شرق در حال تغییرن. روز بعد جهان پر از تصاویر تانک ها و خیابون های به هم ریخته شد، اما مرد تانکی تبدیل شد به یک تصویر نمادین همه اون ماجرا. جف وایتنر تو هتل پکن بود، از طبقه بالاتر به سمت خیابون نگاه میکرد. دوربین فیلمی SLR با لنز تله نسبی همراهش بود. وقتی ستون تانک ها رو دید که دارن از خیابون عبور میکنن، شروع کرد به عکاسی. ناگهان دید یه مرد تنها از کنار خیابون میاد وسط و میسته جلوی تانک ها. وایتنر بعدن گفت من باورم نمیشد، فکر میکردم الان له میشه. ولی اون چندین بار جابجا شد، دوباره جلوشون ایستاد. مهمتر از ثبت عکس این بود که چطوری عکس رو از چین خارج کنن. با 1000 جور ترفند و کمک کارکنان هتل، فیلم ها قاچاقی از کشور بیرون رفت و روی تلکس خبرگزاری ها نشست. این عکس فوراً تبدیل شد به نماد مقاومت فردی در برابر قدرت عظیم دولت. مرد تانک ها اسمش هیچ وقت به طور قطعی معلوم نشد. بعضیا میگن کشته شد، بعضیا میگن فرار کرد، اما همین ناشناخته موندن نماد بودنش رو قوی تر کرده. کارشناسا این عکس رو یه جور آیکون جهانی شجاعت مدنی میدونن. مردی بدون سلاح، بدون سازمان، فقط با 2 تا کیسه خرید جلوی تانک ها میسته. اینجا دقیقاً همون جاییه که تصویر فراتر از سیاست چین تبدیل میشه به نماد. انقلاب سودان سال 2019. حال بریم به یکی از تازه ترین انقلاب های این فهرست. سودان 2018 و 2019. تو
توی این عکس یه زن جوان رو میبینیم که روی سقف یک ماشین ایستاده. لباس سفید سنتی سودانی، چیزی شبیه عبا به اسم صبح تنشه، یه گوشواری طلایی بزرگ. دستش رو بالا برده و داره شعار میده. جمعیت زیادی دور و برش با موبایل و دستای بالا داشتن جوابش رو میدادن. عکاس لانا هرون، یه جوان سودانیه که با موبایل یا دوربین دیجیتال سادش این صحنه رو ثبت کرده. سودان سالها تحت حاکمیت عمر البشیر بود. تورم، فساد، سرکوب سیاسی و جنگ‌های داخلی مردم رو خسته کرده بودن. سال 2018 اعتراضها از گرونی نون و بنزین شروع شد، ولی خیلی زود تبدیل شد به یک جنبش سراسری برای کنار زدن حکومت. نکته مهم انقلاب سودان این بود که زنان نقش خیلی پررنگی توش داشتن، از سازماندهی تا حضور در خیابان. در خارتوم مردم توی یکی از چهارراه‌ها جمع شده بودن و شعار میدادن. علا صلاح، دانشجوی معماری، رفت روی سقف یک ماشین، شروع کرد بهش خوندن شعرها و شعارهای انقلابی. لانا هرون اونجا بود و با گوشی یا دوربینش از زاویه‌ای که علا رو در قاب آسمون و جمعیت زیرش نشون میداد عکس گرفت. نور چراغ ماشین ها و چراغ های خیابون یه حاله خاص دور علا ساخته بود. انگار روی یک سن ایستاده. این عکس ظرف چند ساعت در توییتر و اینستاگرام و رسانه ها دست به دست شد. خیلی ها گفتن این تصویر چهره جدید انقلاب هاست. زنها در خط مقدم. دوربین های موبایل به عنوان ابزار ثبت تاریخ و شبکه های اجتماعی به عنوان چاپخانه جهانی. کارشناسا این عکس رو نماد انقلابی که با تلفن همراه ثبت و پخش میشه میدونن. ادامه همون سنت کاپا و نیک آوت و ادواردز، اما این بار تو جیب همه ما. حالا که از برلین و کوبا رسیدیم به تهران و پکن و خارتوم، چند تا نکته مشترک بین این عکس ها میشه دید. همشون یه لحظه رو میگیرن، لحظه پرش، لحظه شلیک، لحظه فریاد، لحظه ایستادن جلوی تانک. نه قبلش مهمه نه بعدش. اصلا دیده نمیشه، ولی همین یک لحظه نماینده کل ماجراست. حتی وقتی تانک و پرچم و دود و شهر هست، در نهایت آدم مرکز توجهه. این عکس‌ها از نظر بصری خیلی ساده، نه کادر پیچیده نه تکنیک عجیب، ولی هر کدومشون یه حجم عظیم از سیاست تاریخ، اخلاق و احساس رو تو خودشون جمع کردن. تو همین قصه ها عکاس فقط یک فوتوگرافر نیست، یک شاهد تاریخه. گاهی مثل نیک آوت بعد از عکس تبدیل میشه به نجات دهنده همون سوژه ها، گاهی مثل جهانگیر رزمی سالها ناشناس میمونه تا امنیتش حفظ بشه. خیلی خوشحال شدم که تا آخر این ویدیوی تاریخی با من همراه بودین. اگه دوست داشتین میتونین در مورد عکس‌ها تو کامنت ها برام بنویسین که کدومش براتون تأثیرگذار بود. و در آخر اینم براتون بگم که خیلی از عکس‌ها در طول تاریخ انقلاب‌ها و جنبش‌ها ماندگار شدن که هم از لحاظ سیاسی و هم ترویج خشونت نمی‌شد بعضیا رو اینجا تحلیل کرد. ولی باید بهتون بگم که دیگه تو این دنیای مدرن همه ما به نوعی تاریخ نویس و عکاس انقلاب‌های بزرگ هستیم، با امکانات و تجهیزاتی مثل موبایل که همیشه در دسترسمونه. به امید آینده روشن و زیبا برای ایرانمان. مراقب خودتون باشین. خیلی مخلصیم.